سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. امروز میخوایم با هم شیرینی نون برنجی درست کنیم. یه نون برنجی خوشمزه و خوشرط با این بافت فوق‌العاده که به همین راحتی کاملا پودر میشه. این نون برنجی نرم و لطیفه و بلافاصله تو دهن آب میشه. طرز تهیه‌اش هم خیلی راحته. فقط کافیه که مرحله به مرحله با من همراه باشی. مواد لازم: آرد برنج ایرانی معطر و نرم 250 گرم یا 2 پیمانه سرخالی. روغن جامد آشپزخونه یا همون روغن نیمه جامد 125 گرم یا 2/3 پیمانه که من روغن رو آب کردم و ریختمش داخل لیوان و گذاشتم توی یخچال بمونه تا خودشو بگیره و سفت شه. پودر قند 90 گرم یا 2/3 پیمانه. تخم مرغ درشت 1 عدد. 2 قاشق گلاب و 3 قاشق آب که ترکیبشون با هم برابره با 1/4 پیمانه سرخالی. برای تزیین نیاز داریم به تخم خرفه یا سیاه‌دونه یا کنجد یا هر چیز دیگه‌ای که دوست دارید. 1/4 قاشق چایخوری پودر هل و مقدار کمی زعفران غلیظ دم کرده برای تهیه شیرینی برنجی زعفرونی. خب برای شروع سفید و زرده تخم مرغ جدا می‌کنیم. این از زرده تخم مرغ که فعلا می‌ذارمش کنار. از سفیده تخم مرغ ما فقط نصفش رو لازم داریم، پس یکم با چنگال میزنمش تا باز شه و نصفش رو جدا میکنم. نیازی به وصل کردنم نداره، همینطور چشمی اگه نصفش کنین کافیه. خب این از نصف سفیده که حدوداً 20 گرمه. حالا با همزن سفیده رو تا جایی میزنمش که خوب فرم بگیره و از ظرف نریزه. خب من سفیده رو با همزن زدم و الان کاملا فرم گرفت و اصلا از کاسه نمیریزه. ببینیم به چه حالت در اومده سفیده. فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یک کاسه روغن رو میریزم. پودر قندم رو الک میکنم و اضافهش میکنم به روغنم. و یکم با روغن همش میزنم که زمان استفاده از همزن پودر قندم بلند نشه. خب حالا با همزن مخلوط پودر قند و روغنم و حدود 5 دقیقه میزنم تا کاملا سبک و پوک و کرم رنگ شه. خب من روغنم رو با پودر قندم زدم به این حالت در اومد. ببین چه حجمی گرفته. حالا بهش زرده تخم مرغم رو اضافه میکنم. پودر هلم هم اضافه میکنم و با همزن حدود 30 ثانیه یا 1 دقیقه در حدی میزنم که فقط تخم مرغ و هل با موادم کاملا مخلوط شه. خب من تخم مرغم هم خوب با موادم مخلوط کردم. از این مرحله به بعد همزنم رو میذارمش کنار و برای ادامه کارم از لیسک یا قاشق استفاده میکنم. خب سفیده تخم مرغی که تو شروع کارمون فرم دادیم به موادم اضافه میکنم. و با لیسک آروم از دور ظرفم همش میزنم تا به خورد موادم بره. خب من سفیده تخم مرغم با موادم مخلوط کردم. حالا نصف آرد برنجم رو الک میکنم و اضافهش میکنم و با موادم مخلوط میکنم. بهتره که آرد برنج رو از الک خیلی ریز رد کنین و یا به عبارتی آرد برنجتون رو حریق کنین، چون آرد برنج هرچی ریزتر و نرمتر باشه شیرینی شما بافتش لطیفتر میشه و یا به عبارتی شیرینی تو دهن آب میشه.
خب حالا بقیه آرد برنجم هم اضافهش میکنم و مخلوطش میکنم. الان تقریبا آرد برنجم با موادم مخلوط شده. حالا مخلوط آب و گلابم رو به موادم اضافهش میکنم و مخلوطش میکنم. گلابو که اضافه کنی یه عطر برنج ایرانی و گلاب فوق‌العاده‌ای بلند میشه که بوی بهش میده. خب الان خمیر شیرینی من آماده است. ببینی خمیر رو؟ اگه دقت کنی شل هستش و نمیشه که تو دست گردش کرد و یا بهش فرم داد. چرا؟ چون خمیرمون هنوز استراحت نکرده و آرد برنج آبو جذب نکرده و به عبارتی آرد برنجمون ری نکرده. پس توی مرحله شل بودن خمیر طبیعیه و لازم نیست که بهش آرد اضافه کنین، چون قراره که بعد استراحت خمیرمون سفت‌تر شه. قبل اینکه خمیر رو بذارم استراحت کنه من به نصف خمیرم زعفران اضافه میکنم تا دو رنگ شیرینی داشته باشم. از زعفران غلیظ استفاده کنید تا خمیرتون بیش از حد شل نشه. حالا هر دو خمیر رو میریزم داخل نایلون. و 12 تا 24 ساعت میذارمش تو یخچال بمونه تا استراحت کنه و چسبندگی خمیرم از بین بره و آرد برنجم ری کنه. خب بعد اینکه خمیرمون 12 تا 24 ساعت تو یخچال موند آماده فرم دادن و پخته. پس فرو با دمای 175 درجه سانتیگراد روشن کنین تا گرم شه. من خمیرم هم میریزم تو ظرف که ببینیم به چه حالتی در اومده. ببینید دیگه اصلا اون حالت شلو نداره و به دست نمیچسبه. ببینید خمیرمون چقدر لطیفه. این خمیر نه خیلی شله و نه بیش از حد سفته که ترک بخوره حین فرم دادن. پس اگه خمیرتون خیلی شل شد و فرم نگرفت میتونین بهش 1-2 قاشق آرد برنج اضافه کنین و اگه سفت بود و ترک داشت میتونین بهش 1-2 قاشق آب اضافه کنین تا به این لطافت برسه. برای پخت شیرینی داخل سینی کاغذ روغنی میندازم و نیازی به چرب کردنم نداره. حالا از خمیرم اندازه 1 گردو کوچیک برمی‌دارم و تو دستم گردش میکنم و با فاصله داخل سینی میچینم. اگه بدون دستکش این کار رو انجام بدین خیلی راحت تره و سطح شیرینیاتون صافتر و بدون خط و خش در میاد. چون این مواد به دستکش میچسبه اما به دست تمیز اصلا نمیچسبه و خوب فرم میگیره. حالا خیلی راحت و سریع شیرینیامو تزیین میکنم. و میذارمش طبقه وسط فر از قبل گرم شده تا با دمای 175 درجه سانتیگراد به مدت 15 تا 20 دقیقه بپزه که این زمان بستگی به فرتون داره. هر وقت دور شیرینیاتون کمی رنگش عوض شد و کرم رنگ شد از فر خارج کنید. خب من نون برنجیامو از فر خارج کردم و اجازه دادم کاملا سرد شه، چون وقتی شیرینی داغه سریع خورد میشه و به راحتی از سینی جدا نمیشه. پس اجازه بدین که خنک شه و بعد از کاغذ روغنی جداش کنید تا شکلش رو از دست نده. بیش از حدم نذارین که شیرینیاتون تو فر بمونه، چون باعث میشه که شیرینیاتون خشک شه. این نون برنجی خوشمزه با یه آرد برنج ایرانی معطر میتونه بهترین گزینه باشه برای شیرینی عیدتون. پیشنهاد میکنم که حتما این نون برنجی خوشمزه رو امتحان کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوهای جدیدی گذاشتم با خبر بشین.